همراهان وفادار سلام، وقتتون بخیر. سلام، وقت شما بخیر. ایشون حمید بود، منم فرهاد هستم. میزبان شما هستیم در برنامه بفرمایید شام با نگین. من شمیم عظیمی هستم، مشاور املاک در شهر ونکوور. حدود 2 ساله که در این حرفه فعالیت میکنم و خیلی خوشحالم که تو این مدت تونستم به خیلی از شما عزیزان برای خرید و فروش خونه کمک کنم. اینجا دفتر منه، جایی که بیشتر روزهام رو اینجا میگذرونم و قرارهای ملاقاتم رو با مشتری‌ها اینجا تنظیم میکنم. میزبان شب اول بفرمایید شام با نگین من هستم. شمیم جان یکی از اسپانسرهای این برنامه هستن. ای بابا، شمیم همه اطلاعات داد، حرفی برای ما نمون. بریم که یه شب خوب رو کنار هم بگذرونیم. سلام، به خونه من خوش اومدید. میزبان امشب من هستم. تم مهمونیمونم استایل های دهه 80. سلام، چقدر قشنگ شدی. سلام. عالی شدی، آفرین. بای آفرین، واقعا the best. خوش اومدین نگین جون. زحمتای ما. خواهش میکنم صفا آوردین عزیزم. خیلی زحمت کشیدی. میخوری؟ نه میبری. اینجا دیدم تو غذا نارنگی تو غذا. واقعا میخواد بندازی تو غذا؟ من که اصلا نمیتونم تصور کنم چه جوری میشه. واقعا ابداعی خودته واقعا. نه با وجود داره، ولی موضوع جالب اینه که خودم هم دفعه اول دارم درست میکنم. بعد گفتم پاییز رو دیگه با میوه های پاییزی براتون. خب چه جوریه برامون میگی؟ آموزششو؟ آره. بیاین به پیج یوتیوب. شمی یکی از ریلتورهای خفن ونکووره. خب فرهاد، پس مشکل خرید خونمون هم حل شد. حالا بیشتر سر میز با هم صحبت میکنیم. بذار بچه‌ها هم بیان. دوست دارم از هر ستاشون بپرسم که یعنی بچه‌ها نسیم و زهرا از دوستای شمیم هستن که من همیشه اولین بار میبینمشون، ولی هر سه بچهای موفق و کارآفرین و نمونه ونکوورن. قربونت برم. میخواستم اول خورش بادمجون درست کنم، بعد دیگه گفتم که بیام یه چیز متفاوت و جدید. بادمجون حرمت داره. خورشت نارنگی میخوای به ما بدی؟ مناسب فصله و البته یک چیز دیگه هم داریم متناسب با فصل. 2 تا چیز دیگه هم مربوط میشن. حالا دوستان انقدر هنرمندن که متناسب با فصل غذا درست کنم. من فقط چیز درست کنم بخورم نمیرم از گشنگی. نفرمایید نگین جون. آفرین واقعا. خب الان کره رو بذارم کوشگر. این پس غذای اصلی آره این که غذای اصلیه. خورش نارنگی. خورش نارنگی جالبه. سلام، خوش اومدید. چقدر خوشگل. خیلی خوش اومدید عزیزم. مرسی، زحمت کشیدید. دستتون درد. عاشق رنگی پنگی. وای فرهاد، تو هم خوبی. میگن چیرز که میزن تو چشم هم دیگه نگاه کن. البته تو چش عشقت باید نگاه کنی. اون موقع یادم میره چشم چیزی نگاه کنم. ما پس یه دیگه باید نگاه کنیم. چیرز نگیش کمه ما نگاه کنم. من چیرز میزن. حرکتش رونالدینیویه. آی تو آی، من با همتون یه بار میرم. آخرش این لیوانا رو میشکنن. چه ما زنگه نکردیم. ایشالا دیگه میتونیم بخوریم بعد چی میگه. و مثل همیشه نگین عجله داره. برای پیش غذا فتة بادمجون رو شمیم انتخاب کرده. بریم ببینیم که چجوری میخواد سرو بشه.
وای چقدر گل، چه خبره؟ پیش غذای غذاهای شمیم درست کرده، ما اسمش هم ببین این اسمش مطمئنم نیستم که درست میگم یا نه، فته یا فته بادمجانه. یک در واقع غذای عربیه دیگه. حالا خورده بودین شما قبلا؟ نه یک کوچولو بیسش خب چون بادمجون شبیه مثلا کشک بادمجون خودمونه، ولی سسش و اینا فرق میکنه. امیدوارم که خوشتون بیاد. خیلی داداش انقدر گل زیاده بشقابه اصلا معلوم نیست. اولین بار درست میکنیم؟ آره من خودم دفعه اول درست. عالیه. مثلا هر غذایی با بادمجون درست میشه. دقیقاً. من عاشق بادمجونم. فکر کنم از پشت صحنه پیام دادم برو دستمال کاغذی رو بیار. بهمون یه کوچولو میگی که چطوری درست کردیش؟ چون غذا خواسته مثلا اگه غذایی بودش که بلد بودیم نمی‌پرسیدم. آره بسیار ساده است. یعنی بادمجونش که دقیقاً به روش چیز درست کردم، برای کشک بادمجون سرخ کردم و میکسش کردم. سسش ماسته، توش سیر و لیمو، دیگه نمک، فلفل و یه کمی هم ارده. تو اکثر سس‌ها غذاهای عربی ارده داره. این هم 2-3 تا قاشق ارده توش ریختم. چه باحال. این جوش کنش انارم که جزشه. آره انار و جعفری هم که برای حالا دیزاینش تاپرش. حمید مثل اینکه غذاها رو خیلی دوست دارن ها. پس سهم ما چی میشه؟ خیلی عالیه. این دفعه اگه برامون نذارن ما نمیایم دیگه. بهتر. ببینم تو اتاق چی میگی؟ ولی دیگه خوبه ولی باز زحمتشو کشیده بود به هر حال. ولی همین اگه با نون نرم بود خیلی بیشتر حال میداد. مثلا همچون مثل کشک بادمجون خودمون بیارم نون نرم؟ نه الان که دارم مثلا با کلاس باشیم حتی به استایل هم میخوره هم با نون اینطوری. شمی نمیخوای برای زهرا یه نوشیدنی بریزی؟ بچه گلوش خوب شد، هیچ حرفم نمیزنه. نسیم جون اول بگم چند سال اینجا این و کارتون الان چیه؟ من 6 ساله کلا کانادا هستم. او مای گاد خیلی خارجیه. حالا مهاجرت خیلی طولانیه و اینکه بخوام حالا داستان زندگی و مهاجرت رو تعریف کنم و اینها. الان در واقع بنگاه مشاور مالی دارم. چه جالب. فاینانشال ادوایزرم، مشاور مالی میدم. بعد بچهای تیمم هم همینطور. خوب. آره یه تیمی هستیم که همه کمک میکنیم در رابطه با سرمایه گذاری، بیمه. من یه ایونت اومده بودم که شمیم جون داشت صحبت میکرد واسه ریال استیت. شما و همسرتون رو اونجا دیدم. همسرتون صحبت کرد ولی شما هم بودین. ایونتمون فکر کنم چیز بودین به عنوان مجری مثلا بین بچه‌ها اومدین صحبت کردین نه؟ آره مثلا میومدین میگفتین نفر بعدی. آره. من مادرم هم با ما تو بیزنسه ولی خب دیگه من اون روز من و همسرم حرف می‌زدیم. چه خوب. خوبه پس. ما از 2019 اینجاییم. 19 آره 2019 میشه 5 سال نه؟ آره 2019 شما اومدین ما ریجکت شدیم. نگین فقط سوال میکنه که خودش بتونه غذاها رو بخوره. آره بعد اینکه خب منم حالا جریان مهاجرتم خیلی طولانیه مفصله ولی الان در حال حاضر با همسرم کار صرافی رو داریم انجام میدیم، صرافی داریم و من کارهای حسابداریش رو انجام میدم. همسرم هم که اونره یه جوری. آره دیگه. بعد و اینکه به عنوان چون اینجا اکانتینگ خوندم به عنوان ایران هم کارتون همین بود؟ نه همسرم خیلی مرتبط بود به کار صرافی کارش ولی کار من ارشد عمران بودم اومدم اینجا کلا تغییر دادم. هم رشته این زهرا جون. آره عمران خوندم. آره جالب. آره خوشبختم. جدی میفرمایی؟ فایر پلیس اونجا هم به عنوان اکانتنت دارم کار میکنم. چه دو جهان صرافی خودتون؟ آره آفرین. هم مادری دیگه. سوپر مادری و همسری. دو تا هم خودش دو تا
واقعا شغل سخته. اصلا اینجا مادر بودن شوخی نیست، چون ایران مثلا بچه رو میذاره پیش خالش، عمش، عمو، زنمو، خیلی هستن دوستات. بعد پیش میاد ایران که مثلا من ایران واقعا خیلی از دوستام سر کار نمیرفتن، یعنی هممون بیکار بودیم. یه مشترک بیکار. ولی اینجا اصلا من تا حالا ندیدم کسی که سر کار نره اینجا. همه یعنی نمیتونی دوستات هم حساب کنی که من اصلا همه خواستم کمک میکنن، ولی نه اونجوری که دیگه بدونی همیشه خونه است و همه کار. اگه سر کارم نباشن باز یه سری کارهایی دارن که همه تایمی آزاد نیستن و اینکه آره بالاخره واقعا دمتون گرم. اینجا بچه دار شدن سخته. خب شمیم خوشگل من شمیم میدونم ازش، ولی میپرسم که همه بدونن. چند سال اینجا شمیم؟ منم 2019 اومدم. فرهاد 2019 همه توی یه پرواز بودن اومدن. اون آفیسری که 2019 به شما ویزا دادن رو من نمیدونم چرا به من آفیسر عزیز ما مشکلمون نه ما یک سال قبل ویزای ویزیتور گرفتیم، قبل از اون فکر کنم همون 2018. بعد یه سال بعد دیگه اومدیم بعد دوباره برگشتیم. نه دیگه با استودنت اومدیم، یعنی با ویزای نیومدین اصلا. نه چه جالب. چون اینم خیلی شنیدم که میگن کسی که مثلا یه ویزایی رو داره بهش میدن و استفاده نمیکنه مثلا یه پوینت منفیه. همراهان گرامی، هر مهاجر یک وکیل مهاجرتی است. آدم میشنوه ولی واقعا تو عمل در عمل فرق میکنه. کیس با کیس اصلا همه چیز متفاوته. بعد با سروش با هم اومدین؟ نه من اولش تنها خودم اصلا مجرد بودم که اومدم. دانشجو اومدم اینجا و تا دیگه اومدم ونکوور. اواخر تابستون برگشتم ایران که عقد کردیم و بعد دیگه 2020 فوریه 2020 سروش اومد اینجا. خوش به حال سروش. حالا میونه کلمتون بچه اون سالادم لطفاً میل کنید. اون سالاد هم بهتون بگم که سالاد هم عربیه. من بچه رنگش عرب ندارم. غذاهاشون رو دوست دارم. میدونم کجایی مشهدی. آره مشهدی. شما کجایی؟ مدونم ولی نمیگم. من ترکم. به تهران بزرگ شدم. کلا خیلی چیز گفته بودی اردبیل. یا شاسن اردبیل. من خوزستانی هستم. فرهاد هم ولایتی ماست. خوزستان لب کارون. خوزستان که عرب نیستن. یکی دو تا از شهرهاشون چند گروه. برای غذای اصلی شمیم خورشت نارنجی رو انتخاب کرده که هیچ تصوری واقعا ندارم ازش. بچه بفرمایید میگم این گله خیلی دست و پاگیر شده این وسط. نه عالیه. بابا کجا دست و پاگیره به این کوچیکی؟ از قیافه این خورش میتونین چیزی تشخیص بدین؟ فرهاد ما که فقط داریم گل میبینیم. خب بذار شاید با خوردنش. آره. خب بگو. بذارم بخورید بهتره. شمیم جون چه کردی؟ نه عزیزم کاری نکردم. من خوشتون بیاد. ای جانم همین تعدید چی میگه؟ جنوبیا بهش میگم پوکرون یا بوکرون. آره من آره جو برای چیزای دیگه دارم. اصلا من انقدر پیش غذا خوردم دیگه خیلی عالی بود. این سالادم خیلی خوب بود. نوش جونت. چی بود سالاد اسمش؟ ببین سالاد تون ماهی، توش هم تون ماهی، زیتون. جدی میفرمایید؟ سالاد تون ماهی داخلش هم تون ماهی باشه. واو. سس مایونز داره. عالی بود. عالی. خیلی خوشمزه. نوش جونت. آره. من حتما باید درست کنم. مرسی عزیزم. زنبیل جون. نه خواهش میکنم. مرسی برو سراغ باش. بس بکشم بعد بذار فقط سالاد بکشم بغلش. سالاد رو فکر کنم بعد یک میکسش بود. خیلی مشتاقم ببینم اون قیافه‌ای که تو ازش دیدی چه مزه‌ای داره. اونجا کامل مشخص. الان ما هیدر می‌گیم اصلا چیز بدیه. دارم همون قسمتاشو دوستان تقلب دارم بهتون میرسونم. دارم همون قسمتاشو دقیقاً برمی‌دارم. اوه خورش آلوه. احسنت. هنوز متوجه نشده. آره من اگه نمی‌دیدم زهرا جا خیلی کم. آخه من
پیش غذا خیلی خوردم. اوه مای گاد پیش غذا هم خیلی کم خوردی خدایا. سلام. کاش من یه غذا می‌خوردم. نه اینجوری دختر ظریف مریف بودم. الان من هستی عزیزم. خب اشتما من بعد این برنامه دیسکمو باید دوستان الان هزینه عملش هم میندازه گردن اسپانسرها. شک نکن. خب چیاش بود؟ همه اینا ببین همه مخلفاتش رو اینطوری بریز. هر چیزی که مرغ نیست. مرغ هر چی می‌بینی بریز. ایناش هم بریز. میخوام متوجه میشین چیه یا نه؟ فرهاد بعد از این همه مدت هنوز متوجه نشدن تو غذا چی هست. بابا نارنگیه. نه چی بود؟ یه چوبه داره. خدا بخیر کنه یه چیز عجیبی. نه تا اینکه مرغ بوده مثلا. شاید استخون بوده. من شروع می‌کنم میخورم چون نمیتونم چجوره؟ دنبال جایزه هاش میگردم توه. شمیم دنبال چی میگردی؟ چه میگم خیلی من بکشم بده. اگه نمیدیدم من الان میگفتم همون آلوه. جدی میگی؟ شبیه اون تم شده. شبیه اون شده. فکر نمی‌کنم خب دیگه چه چیزیه که انقدر شبیه آلوه؟ مزه کن ببینیم. بامیه است؟ وای خدا حمید مگه بامیه نارنجی هم داریم؟ شاید. سخت شد. کدو حلوایی میپذیرفتم. زردالو میپذیرفتم. به هم میشه پذیرفت نیست. چه جالب. میگم من نمیدونم چیه. با حرف ن شروع میشه. نه نون. نون چیزی که شبیه آلو با نون شروع میشه. حمید میگه چیزی که شبیه آلوه ولی با نون شروع میشه. نالو. نالو؟ آره. آره بافتش نارنگی. واقعا میگی؟ خورشت نارنگی. خورشت پرتقال رو شنیده بودم. مرغ پرتقالی ولی من پرتقال شنیده بودم. آره آره دیگه براتون پاییزی فعلا تا اینجا همه غذاهاش خاص بوده و ما تا حالا نخوردیم. آفرین و خلاقیت. راستشو بخواین این خورش نارنگی و خودم هم تا حالا نخورده بودم. قبلی هم شفتی اولین بارته. همه اینا رو باشی رو ما تست کنیم. آره خورش پرتقال درست کرده بودم ولی نارنگی و نه بعد دیدم که متناسب با فصل. آره ولی آفرین به شجاعتت. خدای خیلی پرگوام نه؟ هر دفعه اول تست کردی از امتیازا نترسیدی. مثلا شاید یکی نارنگی دوست نداشت. واقعا خب اون خب تو هر چیزی میتونست پیش آخه بری. تو الان تشخیص ندادی چیه کلا مثلا یکی میگو مثلا شاید دوست نداشته باشه ولی نارنگی همه دوست دارم. خب بچه‌ها من از اونجایی که دوست دارم کسایی که میبینن این برنامه رو به دردشون بخوره، یعنی حالا تجربه ما به دردشون بخوره باعث بشه یه سری اشتباهاتو نکنن، یا اینکه حالا بالاخره میگم آموزنده باشه، نه اینکه ما درسی داریم برای گفتن ولی خب واقعا هر تجربه خودش یه کمک میتونه باشه به یه نفر. از من خیلی تو دایرکت میپرسن که اصلا ارزششو داشته مهاجرت کنین، مثلا خانواده‌تون رو بذارین 30-40 سال اینجا زندگی کردین، بغض نکنید. حمید تو از مهاجرت راضی هستی؟ بله 100%. من مگه میشه راضی نباشی؟ که بتونین بدون ویزا به هر کشوری برین، این ارزششو داره یا نه؟ خب برای من که خیلی به نظرم 100% ارزششو داشت، چون حسم خیلی سخت گذشت، یعنی اصلا راه ساده ای نبود. نگین جان شما با همین فرمون ادامه بده، بده 66. یعنی تا جا بیفتم، درسم بخونم، تموم کنم. 2 سال من فقط فوق لیسانس میخوندم، اصلا درست متوجه نمی شدم زبان انگلیسی و با اینکه آیلتس 7 گرفته بودم اومده بودم.
بعد مثلا هر کسی به یه لهجه هندی، آلمانی، انگلیسی صحبت میکنه. اصلا چیزی که تو آیلتس یاد گرفته بودم این نبود. Hi guys, hello, how are you today? بود ولی خب خیلی راضیم. یعنی اصلا من اینجا ازدواج کردم، همسرمو تو ونکوور شناختم، با هم ازدواج کردیم. یعنی یکی از بهترین اتفاقایی که برام افتاد اصلا دیدن همسرم بود. بله برونه گل میتکونه دونه بدونه شاد اومد لا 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 میخواد اسباب اوکی. آره خیلی خیلی سخت گذشت ولی اگه قرار باشه دوباره این کارو بکنم 100% میکنم. همه دیگه چیری هم داره میگیره. همه تو فراد. من همیشه کارمند بودم، یعنی تو ایران هم کارمند بودم، کار برنامه نویسی میکردم. اومدم اینجا فوق لیسانس هم گرفتم، دوباره کار برنامه نویسی و سافر آنالیست و کار اینطوری میکردم. تو اون کار بودی؟ آره ولی خب به هر حال کارمند بودم، یعنی هر چقدر میخواستم مثلا بیزنس بزنم با مایکروسافت. خب اگه اینجا کارمند میموندی همچنان بازم دوست داشتی؟ یعنی یه شرطی بود که نمیتونستی مثلا بیزنس خودتو داشته باشی؟ من فکر میکنم آخه همه آدمایی که میان اینجا خب برای فرصت بهتر دارن میان. یعنی اگه مثلا همون زندگی که تو ایران داری رو بخوای داشته باشی، خب حالا من نمیخوام اسم بیارم اما یکی از دوستان خوشش داره ادامه میده. من دیدم که نه، آدم بخواد دنبال فرصت ها باشه هست بازه. آره. این موضوع مسیر واقعا بازه. خیلی. شما چی؟ شاید اگه سال اول، دوم، سوم میپرسیدیم گفتم نه پشیمونم واقعا، چون اینقدر چالشاش زیاد بود. خب من هم درس خوندم، همزمان باردار شدم. اینجا باردار شدم. آره اینجا باردار شدم و حالا درسته مامانم اومد خیلی به من کمک کرد یک سال رو، ولی خب الان که اگه پشت سرمو نگاه کنم خیلی خوشحالم که مهاجرت کردم. نه به این خاطر که مقایسه کنم بگم ایران بهتره، زندگی ایرانم، شرایط، نه به این خاطر که اعتماد به نفسمو خیلی بالا برد. شرایط اینجا باعث شد که حس کنم من حس نکنم خیلی توانایی داری دقیقاً و به من اثبات شد که من هر کاری رو که بخوام میتونم انجام بدم. که این اعتماد به نفس رو من تو ایران اصلا نداشتم. با این وجود که خب تو رشته خوبی درس خونده بودم، دانشگاه سراسری درس خونده بودم، تو شرکت خوبی کار میکردم، ولی اعتماد به نفسی که اینجا دارم و جالب. درسته. به خصوص برای خانوما، ببخشید کاتت کردم، دقیقا برای خانوما منم حس میکنم انگار خیلی بیشتر فضا داده میشه و این خب خیلی کمک میکنه. حتی آدم بخواد استخدام بشه توی شرکتی یا بخواد مثلا کار خودشو بزنه فرق نمیکنه. کلا خیلی تو کانادا این فرصت رو به خانوما میدن. آره دقیقا. تو چی شمی؟ منم حالا در ادامه بگم که مخصوصا اگه که توی ایران تجربه در واقع رفتن تو محیط کاری رو داشته باشی بیشتر اینو احساس میکنی که اونجا کار چجوریه. من مثلا داشتم میومدم، حتی یکی از مدارکی بود که برای اینجا داشتم میگرفتم، باید مثلا اداره میرفتم این برابر، چون از موقعی که فارغ التحصیل شدم تا اومدم خیلی تایم زیادی نبود. یعنی دیگه تصمیم به مهاجرت گرفتم. اون یه سال و نیمی که داشتم و هی رفتم دوره‌های مختلف گذروندم و تو پروسه مهاجرت بودم. ولی یه تایم کوتاهی که مثلا توی هم کار بودم، هم این که مثلا کارم رفت برای جایی که برم حالا ادارات و اینا، مثلا میدیدمشون اینطوری بودم که من چه جوری مثلا آدم‌ها اینجوری میخوان ادامه بدن کار کنن، چه نه تایم ناهار و نماز و اینا بگیر که تو رو نگهت میدارن اونجا تا این کار رو انجام بشه بیان، تا اصلا ارزشی که اونقدر واسه آدم‌ها، اصلا حالا خانوم‌ها که جای خود، ارزشی که واسه آدم‌ها و وقتشون قائل نمیشن، یه چیز بدتر که میای اینجا واقعا احساس میکنی که دقیقاً همین اعتماد به نفس، این که انگار که یهو میبینی که به خیلی جاها میتونی برسی، خیلی کارا میتونی بکنی که تو ایران اصلا شاید واقعا حتی بهش فکرم نمیتونستی بکنی. و چون تو بعد از مهاجرت در واقع از صفر شروع میکنی، از صفر شروع کردن، نه مثلا جنبه مالیشو نمیگم، تو قوانین رو داری از صفر اینجا یاد میگیری، تو مدل کار، بیزنس و هر چیزی رو تو داری از صفر یاد میگیری
و چون هی تلاش میکنی، اون آدمی که اهل تلاشه که خودش رو زودتر برسونه به اون جایگاه، همیشه میگم هر 1 سال مهاجرت میتونه تجربه 5 سال زندگی عادی تو ایران رو داشته باشه. انقدر که زندگی رو دور تنده اینجا. و به خاطر همین مثلا منم به 5 سال گذشته فکر میکنم خیلی سختی ها، خیلی روزای خوب، بد، گریه، خنده واقعا زیاد بوده. روزهایی که واقعا از زمین و زمان ناامید بودم، روزهایی که خدا رو شکر میکردم که فقط مثلا این کارم درست شد، اینجوری شد. ولی الان توی این نقطه تمام اون روزهای خوب و بد واقعا مثل یک ریکورد میگذره از تو ذهنم و میگم همه اون اتفاقا باید میافتاد تا من درسایی که امروز دارم رو یاد میگرفتم. واقعا همه‌شون باعث شد که من یک شمیم قوی تر باشم و آره ارزششو داشت واسه من. یه کوچولو اینجا خیلی آدم نگران، برای خود من نگرانی آینده هستش، یعنی نمیدونم اصلا تو آینده چی میشه، چون اینجا میبینم همه تا سن بالا دارن کار میکنن و این خیلی سخته میبینم. بعد میگم خب اینا خودشون اینجوری هم. ما تو ایران خانوما خیلی، مثلا خانمای مسن اصلا سر کار نمیرفتن. خوبه ها اینجور تو جامعه بودن، نمیگم تنبلی و تو خونه موندن و اونا اونجوری هم خوب نیست، ولی انگار که خیلیشون یعنی باید برن سر کار، نمیتونن. دقیقاً چیزی که مشکلی که ما خیلی میبینیم اینجا هست اینه که اینجا بازنشستگی تو سن خاصی نیست و دلیل این که میبینیم مثلا خیلی از آدما تو سن بالا کار میکنن به خاطر اینکه برای بازنشستگیشون پلن نکردن. بعد مثلا توی ایران خب اینطوری بود 60-65 سالگی یه حقوقی رو میگرفتی، یه درصدی از حقوق آخرت رو میگرفتی و بازنشسته میشدی. آره واسه همین من خیلی نگرانی آینده دارم، چون میبینم حتی کسایی که اینجا بیزنس خودشون هم دارن باز خیلی سخته. بعد یه موقعی که خیلی خسته میشم دلم تنگ میشه برامون بیکاری و بی دغدغگی ایرانم که اصلا چی فکر نمی‌کردم. اینجا از صبح که پا میشم ذهنم 1000 تا چیز توشه. این همزمان به این پیام میده، همزمان زنگ میزنم، اون میگه اینو بفرست، اون میگه به اون میگم این کارو کن، خودم یه کاری میکنم. خیلی اینجا فشار همزمان که داریم استیبل میشیم و حالا تو سراشیبی افتادیم، همزمان به ایرانم واقعا فکر میکنم و فکر میکنم که زندگی اصلا ارزش اینو نداره که من بخوام تایم زیادی رو دور از خانواده‌ام باشم. و دوست دارم که واقعا چون من بعد از ازدواج یعنی دانشگاه که قبول شدم دیگه کنار خانواده‌ام نبودم، بعدم ازدواج کردم و الان فکر میکنم که دوست دارم یه تایمی باشه که بتونم برگردم و قشنگ کنار مامانم باشم، خواهرم، برادرم. و اینم از وقتی که برادرمو از دست دادم فهمیدم که واقعا خانواده الماسیه که هیچ جا نمیتونی پیداش کنی. خب برای بخش خوشمزه شمیم دسر خرمالو رو انتخاب کرده. گرمی هم هستم. بله بریم ببینیم که چجوری میخواد سرو بشه. خانمای عزیز دسرتون چیه؟ دسرمون خودم چی پس؟ میارم من خدمت شما میگم اول مهمان خدمت شما شبیه فرنیه ها. نگین جان با این حجم غذایی که میل کردی حتما یه اتفاقی برات میفته. فقط نگو که اینم بار اولت درست میکنه. دوستان شاهد باشین که اگه ما اتفاقی برامون افتاد 100% من اصلا مهمون دعوت میکنم که غذاهای جدید امتحان کنم. آفرین. این دسر اسمش هست دسر خرمالو. وای میدونم کجا خوردم. ببین این هم من باز هم گفتم متناسب با فصل براتون از میوه‌های فصل استفاده کنم. خرمالو کدو حلوایی ام. خب خدا رو امتیازو هم من گرفتی. چای هم هست حالا اگه خواستید. خب اینم یه توضیح لطفاً زحمت بکشی بدی که چجوری درست شده. آره من اون اولش گفتم که کانال یوتیوب همو سابسکرایب کنید. آموزش اونجا باشه. نه شوخی میکنم. این دسر
خرمالو رو با البته اولش پودر ژلاتین و شیر رو به روش بنماری میکس میکنید، بعد توش خرمالو اد میکنید، دیگه بستنی وانیل و چون بستنی و خرمالو هم شیرینه دیگه شکر اضافه نمیخواد. اینا رو با هم خوب میکس میکنید و داخل یخچال میذارید. خیلی خوشمزه شده. مرسی. میشه جونتون. مرسی، خیلی خوشمزه بود. واسه همین زود گذاشتی؟ من واقعا جا ندارم. من بعد دسر همیشه جا دارم. نگین جو تو هنوز جو هم داری؟ اینم خورمالو خوشمزه بود همش. میشه جون میوه میخوری؟ نه چون جا نداری میبرم. تعارف میکنم. پس چای برات بریزم. مرسی. یک ترک هیچ وقت به یه چای نمیگه. آفرین، ترک قشنگم. مرسی. زهرا جان شما چای میخوری؟ امشب میزبان شمیم بود. واقعا همه چیز عالی بود. مهمان نوازیش و غذاهاش همه چی عالی بود. از همه بیشتر پیش غذا رو دوست داشتم با بادمجون. اسمش هم یادم نمیاد که چی بود. خیلی عالی بود. پیش غذا که بی نهایت خوشمزه. دسر حرف نداشت چون من کلا عاشق خرمالو ام. بچه شغلتون رو دوست داری؟ سر ریالتوری رو دوست داری؟ من عاشقشم. چون معماری عمرانم خوندی که آره حالا اون بخشی من آخه ببین من در هم برهمی طولانی داشتم یه مدت که چی میخوام بخونم چی میخوام بشم اینجا اصلا کارا حالا آیندهش چجوریه اینو برم چی میشه اونو برم چی میشه و اینجا که همه چی در هم برهمه. یه مشاور به من معرفی کنی فقط بیاد من آنالیز کنه چی به درد من میخوره چون که راه هم اینجا برات بیشتر بازه تا توی ایران. تو مثلا ایران کنکور یه چیزی قبول میشی و حالا 90% همون اجباری باید بری دیگه دوستم نداشته باشی. سالاد تون ماهی اونم خیلی فوق‌العاده بود. من بیرون خورده بودم ولی طعم مالتا خیلی خونگی و عالی بود. بعد خورشت نارنگی خیلی خلاقانه بود یعنی خیلی فانتاستیک. غذاش که خیلی لذیذ و عالی. غذای اصلیش مرغش خیلی عالی بود و برنجش یه کوچولو نرم شده بود. دسرش هم که عالی بود. دسرم فوق‌العاده بود با خرمالو. بعد جالب اینجاست که من نه بادمجون دوست دارم نه خرمالو دوست دارم نه نارنگی تو غذا تا حالا. خب شمیم جان با این اوصاف اگر رفیقت نبود دو هم نمیگرفت. ریالتوری هم از این بابت که ارتباط با آدم ها رو خیلی دوست دارم. واقعا از اینکه با آدم ها صحبت کنم حالا تهش بتونم کمکشون کنم و اینکه مرتبط باشه با شاخه خودم. خونه های مختلف رو میبینم اینجا حتی میرم مناطق مختلف باعث شده که بیشتر بشناسم. واقعا دوست داشتم. من یکی از شغلای مورد علاقه‌مه ولی واقعا یه ذهنه و این واسه آزمونش یه ذهن راحت میخواد که مثلا دغدغه پیار نداشته باشی جا افتاده باشی و اینا. به درد من الان نمیخوره ولی خیلی دوست بعدا حتما میتونی. آره من خب آخه پیارمو از طریق همون سافر انجینیرینگ گرفتم چون کار برنامه نویسی میکردم و دیگه از طریق همون پیار رو گرفتم. بعد سویش کردم به کلا مشاور مالی شدن و چه میگن بنگاه ساختن و چیزایی به این شکل که واقعا دوستش دارم چون قشرهای مختلف رو خیلی میتونم کمک کنم. بعد وقتی میبینم اون خنده رو روی لبشون خب خیلی از آدما میان مثلا قرضای خیلی زیادی دارن بعد وقتی بهشون کمک میکنم که اونا رو بتونن از پسش بر بیان خب خیلی حس خوبیه. یعنی وقتی میبینم که هپی شدن از اون درموندگی در اومدن هرچی فکر میکنم چیزی نمیبینم که بخوام به خاطرش امتیازی کم کنم. نگین جان مثل این نقاشی های پررنگ میمونی با این رنگ و لعاب. همه چی خوب بود فقط به خاطر همون غذاش بهش 9 میدم. به نظرم فوق‌العاده بود. خیلی دوست داشتم. میدم. خب شب اول هم با میزبانی شمیم به پایان رسید. میزبان امشب با 29 امتیاز فعلا در صدر جدول قرار میگیره. بریم ببینیم شب‌های دیگه رقبا چی کار میکنن. شب و روزگار بر یک یکتون خوش.
خب شب اول گروه ما که خونه ما بودیم تموم شد. خیلی خوشحالم، خیلی خوش گذشت. مهمونای عزیزم، من همیشه عاشق مهمون داشتن و مهمونی دادنم. امیدوارم که بهشون خوش گذشته باشه. امشب شب اول گروه بعدی بفرمایید شامل که میزبان شمیمه و تمو داده دهه 1980. ببین چه شکلی میشیم دیگه. خانم شمیم چیکار کردی؟ اینا ببخشید خسارت اینا رو کی پرداخت میکنه؟ چقدر خوشگل. داشتی چیکار میکردی؟ ما میخواستم بیارم برای چای و دسر و اینا دیگه. اینم دفعه اولت بود شمیم یعنی تا حالا چایی هم نداشتی؟ نگیر میاد به خونه هاتون با مسابقه بفرمایید شام دوستای جدید با هم پیدا میکنیم با لبخندی شاد سفره پهن میکنیم